با آموزش کوکوتره ساده و خوشمزه موافقید؟ همراه اکوکوک باشید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 400 گرم تره رو بشورید، خشک کنید و ریز کنید. بهتره که آب اضافی تره رو با دست بگیرید تا کوکو انسجام داشته باشه. نمک، فلفل سیاه و زردچوبه اضافه کنید. کمی عصاره زعفران. 2 یا 3 قاشق غذاخوری آرد سفید بریزید و مواد رو هم بزنید. دو عدد تخم مرغ رو بزنید تا از لختگی در بیاد و به مواد کوکو اضافه و مخلوط کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید. قالب‌های کوکو رو داخل تابه بذارید و به روغن آغشته کنید. اجازه بدید داغ بشه. 1 قاشق از مواد کوکو بریزید. وسطش کمی زرشک و مغز گردو بریزید و بعد دوباره کمی از مواد کوکو بریزید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. وقتی خودشو کامل گرفت، قالبو بردارید. یه طرف که روی حرارت کمی پخته شد، برگردونید تا طرف دیگه هم برشته بشه. اگه قالب نداشتید، داخل تابه هم میتونید همه مواد رو به صورت یک نواخت پهن کنید و سرخشون کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.